سلام به مخاطبین پیج مهندس جوان. امروز میخوایم یه بلوک تست کنیم، اما به روش خودمون. بالاخره بعد این همه مدت باید هم میشکست. بریم ببینیم چه اتفاقایی سرش اومده. کارگاه هم چون جابجایی زیاده، از دوستا که میپرسی میگه اینجوری تست کنی. حالا میخوایم یکم خشن‌تر تست کنیم. برای این کار به یه وانت نیاز داریم. خب حالا میخوام مقاومتش تست کنیم. اینجوری توی سرعت بالا هم کلی ضربه بهش وارد میشه، هم کلی سایده میشه. همونطور که میبینی بعد از چند دقیقه تنابمون پاره شد، اما این بلوک فقط یکم لپر شده. بلوکا باید توی آتیش سوزی هم چند ساعت بتونن دووم بیارن و چیزیشون نشه. ما هم دقیقاً همینو میخوایم تست کنیم. به نظر که خیلی چیزیش نشده، پس این تست رو هم با موفقیت کامل رد کرد. حالا وقت تست آخره. ما تمام این تستا رو روی بلوک لیپر انجام دادیم و کاملا موفقیت آمیز بود. شما میتونین توی ساخت و سازتون با خیال راحت از این بلوک استفاده کنین که توی تمام سایزها و شکل‌ها هم